ای انسان ها، اگر در کف شمع چراغ دارید به دیگران بدهید تا چراغ معرفت خاموش نگردد. نادانی گناهی عظیم است، دانایی روشنایی است و بهترین ثواب است. به مردم روشنایی تقدیم کنید، آنگاه دل و دیده ها، تفکرها، راه ها، خانه ها، شهر و دهکده ها روشن می شود. همین است آیین خودشناسی. با مقصد ارج گذاشتن به خدمت‌های شایسته، گردآوری و بزرگداشت تاریخ ملت تاجیک، مساعدت به بالاروی خودشناسی و خودآگاهی ملی به فرزند فرزانه ملت، خادم نامدار دولتی و سیاسی، مؤلف کتاب تاجیکان اکادمیک باباجان غفوروف عنوان عالی قهرمان تاجیکستان داده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان 8 سپتامبر سال 1997. از خون سیاوشم هم خون سیاوشم، از خون سیاوشم هم خون سیاوشم، از جام سفیدانم هر جام نمی پوشم، از جام سفیدانم هر جام نمی پوشم، هم ساری اوستایم هم آتش زردشتم، هم ساری اوستایم هم آتش زردشتم، ما آتش زردشتی ناکشته نمی کشتیم، ما آتش زردشتی ناکشته نمی کشتیم. اسماعیل سامانی دیوار بخارا بود، ما هم
حسین همشهری فردوسی همشهری اقبال همشهری به نام حسین همشهری به اقبال همشهری به اقبال از خون سیاوشم هم خون سیاوشم از خون سیاوشم هم خون سیاوشم از جام سفیدانم هر جام نمی پوشم از جام سفیدانم هر جام نمی پوشم هم سال اوستایم هم آتشی زردشتم هم سال اوستایم هم آتشی زردشتم ما آتشی زردشتی ناکشته نمی کشتم ما آتشی زردشتی ناکشته نمی کشتم چرا
پرستم سجده سجده، چو همتن می پرستم سجده سجده، چو میهن می پرستم سجده سجده. الا شهری جوانی شهری جانی، الا شهری جوانی. تو هم سینی منی داخونده بنیا، تو هم سانی منی داخونده آبا، تو هم جنسی منی داخونده اولاد. الا شهری جوانی شهری جانی، الا شهری جوانی. بیمان از وحدت آبادت ببینم، سرای وحدت آبادت ببینم، برادروار همزادت ببینم. الا شهری جوانی شهری جانی. کنارستانت از من روسته روسته، کنارستانت از من رسته رسته، کنارستانت از من جسته جسته. الا شهری جوانی شهری جانی، الا شهری جوانی. حکیمی پنج رودی تو بیناست، سمرقند و بخارایی تو اینجاست، که دیواری بخارایی تو برپاست. الا شهری جوانی شهری جانی، الا شهری جوانی. بیمان از وحدت آبادت ببینم، سرای وحدت آبادت ببینم، برادروار همزادت ببینم. الا شهری جوانی شهری جانی. اگر ویرانه تختی جمعت نیست، هزاران سال نقشی رستمت نیست، زیارتگاهی نیکویی کمت نیست. الا شهری جوانی شهری جانی، الا شهری جوانی. تو در پشتی سر و در جبهه عینی، و مثل سنگر در لوح عینی، با تاریخی تو چون سر لوح عینی. الا شهری جوانی شهری جانی، الا شهری جوانی. بیمان از وحدت آبادت ببینم، سرای وحدت آبادت ببینم، برادروار همزادت ببینم. الا شهری جوانی شهری جانی، برادروار همزادت ببینم. الا شهری جوانی شهری جانی. آن مصر مملکت
فلکت که تو دیدی خراب شد. آن نیلی معرفت که شنیدی سراب شد. از سیل عشق بر سری باران حادثه خونابه کوبه کوبه به شکلی حباب شد. یا خوجند آتش زده و در حلقه دشمنان فرو رفته. درود باد بر تو. اینک 10 روز باز میان رود سیحون جنگ و تلاش ها شدید شده و من نتوانستم به خوجند بروم و بفهمم که حال و احوال مردم چون است. بخشایش میخواهم خوجند، بخشایش میخواهم مادر، بخشایش. چون زنده بمانیم به بشه های گرم و نرمت باز کردیم. الوداع مادر، الوداع خوجند. عطری کفن ز خاک وطن کردم آرزو. عطری کفن ز خاک وطن کردم آرزو. وا حسرتا، وا حسرتا که میبرم این آرزوی به خاک. الوداع خوجند، الوداع مادر. چون زنده بمانیم باز به بشه های گرم و نرمت باز کردیم. الوداع. Show
قطار قرارهای پیشوای ملت درباره به هر خاندان دسترس نمودن کتاب تاجیکان و اعلان آزمون تاجیکان دانی. کشته پردانه می باشد کتاب تاجیکان، بحر پردردانه می باشد کتاب تاجیکان. قسمت تاجیک سنگین بود همچون میهنش، بار آن بر شانه می باشد کتاب تاجیکان. ما همه ناجاویدان و ملت ما جاویدان، چون که جاویدانه می باشد کتاب تاجیکان. ای بسا آثار تاریخ وطن را تا ابد پرمحبت خانه می باشد کتاب تاجیکان. هر که بر تاریخ تاجیکان درافتد بیگمان، چون سگی دیوانه می باشد و سنگ گران بر سگی دیوانه می باشد کتاب تاجیکان. هر حسود خیش را دیوانه کرد و آنچنان عاقل و فرزانه می باشد کتاب تاجیکان. هر کتاب را عزیزا در رفع جانت نمان، هر کتاب را عزیزا در رفع جانت نمان، زیب آن جانانه می باشد کتاب تاجیکان.
تاجیکان شکری سرور میکنه معظمین و این زمان شکری سرور میکنه معظمین و این زمان بین که وحدت باز استقلالم آورده است این وطن آباد باد و باز ماند جاویدان این وطن آباد باد و باز ماند جاویدان این وطن آباد باد و باز ماند جاویدان رهبر گردید رهبر قسمتی آینده را فخر دارد از چنین خلقی بننگ قهرمان فخر دارد از چنین خلقی بننگ قهرمان ای جوان خود بگوی اسرار احساس دلت هستی من این وطن جان و تنم هست این مکان هستی من این وطن جان و تنم هست این مکان هستی من این وطن جان و تنم هست این مکان هستی من این وطن جان و تنم هست این مکان جوانی را فدا کردم دیارم تا جوان باشد گذشتم بارها از جان که جانش در امان باشد
چو از هر جانب سوی وطن بادی خزان آمد. بهارم را سپر کردم که امین از خزان باشد. من از این سرزمین تیر و کمان را دور بنمودم که اندر آسمانش پرجلا تیر و کمان باشد. قسم با شیر مادر خوردم در نزد خلق خویش که بخت و راه عمرش همچو شیر مادران باشد. دل و روی کشادم را به دنیا پیشکش کردم که ملکی کوچکم در چشم دنیا بیکران باشد. به منبرهای بالای جهان بردم زبانم را که خلق خوش زبانم با جهان همزبان باشد. بسا خاری کشیده غنچه امید پروردم که خاری را نبیند این دیار و گلفشان باشد. مرا هر باغ پیغام است از گل کردن دلها، مرا هر مزرعه سبزه ز سرسبزی نشان باشد. بود نان ریزه و نانی وطن بالای چشمانم، دلم همراز پیران و انیس طفلکان باشد. کنم تاج سر دنیا دلارا تاجیکستان را، ز تخت و تاج این دنیا همینم آرمان باشد. تاجیکان، از خلق و دیار خود افتخار کنید، زیرا این سرزمین و این مردم به افتخارمندی می ارزد. می رسد روزی که این ملت مقام و مرتبه خود را با صاحب می گردد، زیرا آن اصیل زاده است. تاج این ملت فرهنگ ازلی، تخت این ملت روح قوی آن است. من خوشبخت و افتخارمندم که تاجیکم. شاه اثر باباجان غفورов کتاب تاجیکان را از حساب فاند پرزیدنت جمهوری تاجیکستان چاپ کرده تا جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی از نام رهبر دولت و هر یک عائله کشور تحفه نماید. با
کتابی تاجیکان اصلی تاجیکان گردد کتابی تاجیکان توتیانی خوشزبانی دهلوی رنگی توتی کردن شعری پهلوی چشم خاموش صوتی نوروزی عجم همچو یک مشت عجم را کرد جمع چشم خاموش صوتی نوروزی عجم همچو یک مشت عجم را کرد جمع امیدوار افسانی بودنشی جوانی تاجیکان مولدا بزن و دیوارش روبومی تاجیکان دست بردی با کتابی تاجیکان صدرت بود اکثری تاجیکان گردد کتابی تاجیکان